دوستان، من فرنک هستم. اینجا کانال فراندوخته. اگه اولین بار وارد کانال ما میشین خیلی خوش اومدین. کافیه که اون آیکون سابسکرایب رو بزنید، علامت زنگوله رو بزنید که هر وقت من اینجا آموزش جدیدی گذاشتم خیلی زود شما هم ازش مطلع بشین. یقه هایی که اغلب شومیزای ما داره یقه مردونه است. خب حالا اگه ما یه ذره تو این یقه مردونه دست ببریم و یه کم تغییراتی توش بدیم که حالت فانتزی و شیک‌تر بشه، چه اتفاقی میفته؟ میشه همین یقه‌ای که توی تن منه. امروز میخوام بهتون آموزش بدم چطوری الگوسازی این مدل یقه رو انجام بدیم و نکات مهم دوختیش رو هم بهتون بگم. بیایم پای الگو. از اونجایی که ممکنه کسی که این ویدیو رو میبینه حتی کشیدن الگوی یقه مردونه رو هم بلد نباشه، من تون کشیدن یقه مردونه رو، الگوی یقه مردونه رو اول میگم خیلی سریع، بعد میریم ببینیم چه تغییری باید روی الگوی یقه مردونه انجام بدیم که این یقه با مزه و قشنگ رو به ما بده. خب بچه‌ها ببینیم، من یه الگوی یقه مردونه اینجا کشیدم، ولی حالا اینو یه ذره پررنگش هم بکنم که تون بگم که اونایی که بلد نبودن یقه مردونه رو کشیدن بدونن. ببینیم من یه مستطیل میخوام که طول این مستطیل چقدره. شما یه یقه جلو دارید، یه یقه پشت. خب این یقه جلو و یقه پشت رو همزمان ببینیم با متر ایستاده رو به این حالت میذارید تو گودی یقتون. این یقه مثلا جلو، اینم یقه پشت. مجموعش رو به دست میارین، هر عددی که شد. مثلا الان برای من شده 20 سانتی متر، من 20 سانتی متر میام مستطیل میکشم. عرض مستطیلم رو هم بچه‌ها ببینیم بین 12 تا 15 سانت، چون این قسمت خیلی مهم نیست، بعدش دوباره ما میخوایم روش بریم به سمت بالا و یقمون رو طراحی کنیم. 12 تا 15 سانت دیگه برای یقه اوکیه. پس این قسمت کار میشه نصف دور گردن یا مجموع دور حلقه گردن جلو و پشت. خب که الان برای من 20 سانتی متر بچه ها. خب وسطش رو پیدا میکنم، یعنی نصف میکنم این رو و از این قسمت گوشه مستطیلم و از اینجا 3 سانت میرم بالا و علامتش رو میذارم. این 3 سانت در از همون پایه یقه مردونه منه، عرض اونه. خب و از اینجا تا اینجا رو خط صاف میام. خب بعد انتهای این مستطیل رو، این 3 سانتی متر، اینجا هم 3 سانتی متر، انتهای مستطیلم رو برای یقه های مردونه بچه شیب 2 سانت کافیه. 2 سانت بهش شیب میدم، میرم بالا و بعد عرض 3 سانتم رو رسم میکنم. حالا به کمک یه خطکش منحنی این انحنا رو بچه ها نگاه کنید، از انتهای کار به وسط کار به این شکل رسمش میکنم. و چون شومیز دگمه خور داره، بعد از اون دگمه خورم هم حالا 2 سانت 3 سانت هر چقدر که هست دگمه خورم رو هم اضافه میکنم و این قسمت کار رو ببینیم به این حالت گرد میکنم مثل پایه یقه مردونه. خب این میشه پایه یقه من. بعد قسمت بالای یقه هم دارم دیگه، پس اینجا شد دگمه خور من. برای قسمت بالای یقه بچه‌ها من از این سمت کارم 4 سانتی متر میرم بالا و دوباره از وسط کارم همون 4 سانتی متر صاف میام. اولشو این نصف الگوم رو صاف میام، نصف دیگه الگوم رو مثل قسمت پایین بچه هلال میکنم. به کدوم نقطه؟ به این نقطه محل تلاقی یقه پایینم، یعنی پایه یقم و این مستطیل. این قسمت الگوی من بچه دور ریز منه، لازمش ندارم. خب بعد از انتهای کار دوباره ببینید به اندازه 5 سانت میرم بالا و از اینجا به اندازه تقریبا همون 5 سانت تا 6 سانت میام بالا. خب پس اینجا شد 5 سانتی متر، اینجا شد 6 سانتی متر. وقتی 6 سانت اومدم بالا 2 سانت دیگه هم باز میرم بالا، 2 سانت هم میرم بیرون، هم بالا میرم هم بیرون، یه نقطه دیگه به دست میارم، به خاطر اینکه گوشه یقه مردونمون بچه همیشه صاف نیست، یه مقدار موربه. خب اینو وصل میکنم به این محل تلاقی پایه یقم و مستطیلم. پس 2 سانت رفتم بالا، 2 سانت هم اومدم بیرون. باز دوباره ببینید این قسمت وسط کار رو با همون خط صاف میام و این قسمت انتهایی رو ببینید هلالش میکنم مثل بقیه یقه های مردونه. درست شد؟ فکر کنم در عرض 2 دقیقه الگوی یقه مردونه رو بهتون
گفتم. پس این شد قسمت بالای یقه مردونتون، این شد قسمت پایه یقتون. حالا ما یه همچین الگویی داریم و میخوایم تبدیلش کنیم این الگو رو به الگوی لباسی که تن منه، یقه‌ای که تن منه. برای اینکه یه همچین کاری بکنیم بچه‌ها ببینید یقه مردونه من اومده و برگشته، پس به همون اندازه‌ای که نگاه کنیم از اینجا در نظر میگیرم، از این نقطه تا این نقطه هر چقدر که هست، خب توی الگوی شما هر چقدر که هست، الان مال من 7.5، من 7.5 هم میام بیرون و اینجا رو علامت میزنم ببینید و یه خط صاف میکشم، خطی که عمود باشه به الگوی من، یه خط صاف به این حالت. خب پس هر چقدر که اینجا هست همینقدر هم اینجا، چون قراره برگرده بچه‌ها بره داخل. خب الان من برای اینکه گوشه یقم رو هم طراحی بکنم، از همین گوشه یقه اولیه که کشیده بودم 1.5 سانتی میرم بیرون، 1.5 سانتیمتر میام بیرون. خب 1.5 میام بیرون و اینو دوباره به همین نقطه تلاقی خط پایه یقم و این خط مستطیلم وصل میکنم. میمونه فقط این قسمت کار. من به الگوی جلو احتیاج دارم بچه‌ها. الگوی جلوتون رو ببینید اینجا تقریبا وسط قسمت بالا یقه منه. بیام این یقه جلوم رو به این حالت ببینیم مماس میکنم با اینجا، میبینید گردی یقه جلو رو میام درست تو وسط قسمت بالا یقم مماس میکنم و این رو به این حالت میکشم. بچه ها نگاه کنید به این حالت، ما بقیش رو هم به همین حالت صاف ادامه میدم تا به این خط برسه. این میشه بچه الگوی یقه جدید من. ببینید این قسمت، این قسمت و این قسمت. پس دیگه فقط یه یقه مردونه ندارم، یه یقه ای دارم که ادامه داره و این میچرخه میاد توی قسمت دگمه خور من. ببینید میاد تو سجاف من قرار میگه، تو دگمه خور من و یه حالت فانتزی پیدا میکنه. حتما باید از این قسمت یقتون، همون یقه‌ای که دارید روش طراحی میکنید، از اون استفاده بکنید و به این قسمت اضافهش میکنید و طراحی یقتون رو به این شکل انجام میدید. و حالا الان 2 تا یقه دارم دیگه، یه پایه یقه دارم، یه تیکه یقه اصلی. ببینید این قسمت یقه درست میشه همین لبه یقه من که الان من یه تور حاشیه بهش دادم برای زیبایی کار. این قسمت کار میشه لبه یقه من که توی پشت گردنم قرار میگیره. این قسمت کار هم میره توی سجاف، یعنی میچرخه میاد میره توی سجاف بولیز. حالا شومیزتون هر چی که هست، سجاف باید حتما از رو باشه و این قسمت داخل سجاف قرار میگیره. خب بریم برش بزنیم و دوختش رو بهتون نشون بدم. خب بچه من هم قسمت پای یقه رو در آوردم از پارچه 2 تا، ببینیم هم قسمت یقه اصلی. میدونید که این قسمت باید دولایه بسته باشه. حالا اگر که مثلا مغزی یا نواری میخواید توی یقتون بدید، الان باید بدید قبل از اینکه وصل بکنید 2 تا یقه رو به هم. کجا هم بدیم؟ ببینید اگر این هلاله باشه، این قسمت میخواد بره توی سجافتون، اینجا این قسمت کار میتونید نوار دوزی کنید. یه نوار برمیدارم، حالا نوار من ارزش زیاد بود، یه مقدارش رو باید ببرم کم بشه چون بیشتر از 1 سانتش که نمیخوام بیاد بیرون. خب میذارمش لبه کارم و دوختش رو میزنم طوری که بعدن وقتی که دوخت دومو زدم مثلا یه مقدار از نوارم به این حالت ببینید از کار بیرون بمونه و بعد همین نوار رو کنار سجافم هم میدم تا کارم شکیل تر بشه. پس اول باید یه نوار لبه های یکی از تیکه هاتون میدوزید، بعد اون یکی تیکه رو میارید بهش وصل میکنید. خب بچه برای دوختن نوار همیشه این قسمتش که قرار لبه بیرونی باشه، حالا میخواد مغزی باشه نوار باشه، این قسمت قرار بیرون باشه، موقع دوخت باید این قسمت رو بذارید داخل. برعکس ببینید به این حالت میذارمش داخل، یه سنجاقم سرش میزنم روی یکی از لایه هام. خب میذارم زیر چرخ. حالا با فاصله که میخوام، من 1 سانت زاپاس دوخت داشتم، با همون فاصله 1 سانت زاپاس دوخت میدوزم. خب نوار منم چون کشیه خیلی نمیکشمش، کارو میکشم ولی نوار زیاد نمیکشم که
چین نخوره. خب ببینید من الان نوا رو به یه سمت کارم دوختم. خب من نوا رو به یه سمت دوختم، ببینید سمت دیگر رو هم میارم میذارم روش به این حالت. حتما از سمتی که دوخت داره شروع کنیم. ببینید من اگر از این ور بخوام بذارم زیر چرخ نمیفهمم که دوختم کدوم سمته. خب پس بهتره برم از اون سمت کار که دوختم رو هم ببینم به این حالت. ببینید دوختم رو ببینم، از روی همون دوخت قبلیم شروع به دوخت کنم. نگاه کنید میذارمش زیر کار که دوخت مغزی هم همینطور. بچه وقتی میخواین مغزی بدوزیم، لایه دومو که میخواین بدوزیم حتما از سمتی که دوخت دارید شروع به دوختن کنید که ببینید دوختتون کجاست که از روی همون دوخت قبلیتون بدوزید. خب ببینید وقتی که بدوزید برگردونید اتو بزنید یه همچین چیزی به شما میده، یه همچین کاری میشه. میبینید لبه کارم 1 سانت از این نواری که میخواستم بیرون اومد. بچه وقتی این ور کار رو دوختید، حالا باید قسمت هلال کار رو بدوزید. یعنی قسمت هلال رو میدوزم به هم دیگه برمیگردونم. این قسمت و این قسمت باید حتما دوخته بشه و بعد این قسمت هم که میره توی پایه یقم. پس الان اینجا رو هم میدوزم و برمیگردونم. خب برمیگردم اتوش میزنم. برگردونید حتما این قسمت های بچه ها هلال رو ببینید چرت بدین که موقع برگردوندن خیلی راحت برگرده و فرم این قسمت هلالش حفظ بشه. خب بچه ها ببینید من الان این لبه کار رو دوختم، لبه گرده رو. الان باید پایه یقه رو بیارم وصل کنم. دیگه پایه یقه رو بلدین خودتون. از وسط پایه یقه رو اونجاش رو مشخص میکنید، وسطش رو میارید میذاریدش روی این لبه تقریبا صافتر یقم. خب وسط این رو به وسط این وصل میکنم. ببینید وسطش رو پیدا میکنم. یه کوچولو بچه الگو رو دم دستتون داشته باشین، چون یه ذره فرمش از حالت یقه معمولی خارجه، اشتباهی جایی رو به جایی وصل نکنید. ببینید وسطش رو پیدا میکنم و بعد وسط یقه پای یقم رو هم پیدا میکنم. هر جا که هست میتونید چرت هم بزنید. خب اینو میارم ببینید میذارم روی این. خب و بعد پایه یقم رو وصل کنم. اول یه دونه از پایه یقه ها رو وصل میکنید، بعد اون یکی پایه یقه رو میارید وصل میکنید. ببینید یه سمت پایه یقه رو وصل کردم، میرم اون سمت دیگه‌ش هم وصل میکنم، بعد اون یکی یقه رو. همین الان هم میتونید البته 2 تا یقه رو هم بذارید، ولی بهتره که اول یه سمت رو وصل کنید بعد برید سمت دیگه. خب ببینید الان یه دونه از پای یقه ها رو وصل کردم. حالا اینو برمیگردونم، پای یقم رو به این حالت میذارم روی این و از این لبه کار دوخت میزنم تا این سمت. ببینید پای یقم رو هم وصل کردم، میرم اتو میزنم. الان دیگه یقم آماده است برای اینکه بتونم وصلش بکنم به لباسم. خب بچه ها ببینید من گذاشتم داخل سجاف، کوکم زدم. فقط الان کافی از روی سجاف دوخت بزنم و دیگه این قسمت یقم میره داخل سجاف و فیکس میشه. خیلی یقه خوشگلی بهتون میده. یه ذره متفاوت میشه با یقه های مردونه همیشگی که دوختین و کارتون خیلی هم زیبا میشه. میبینی به این حالت. حالا نخ کوکش رو باید بشکافم. به این حالت رفت داخل کار و فیکس شد.